سلام دوستان، دوباره اومدیم توی خیابون خوشمزه دیگه یه دوری بزنیم. با من همراه باشید. دوستان، خیابون سی تیر یکی از خیابونای قدیمی تهران هست که 6 سال پیش تبدیل شد به فود استریت. یه خیابون سنگ فرش شده پر از دکه های سیار و ثابت غذا و موسیقی زنده که گردشگرای خیلی زیادی رو جذب میکنه. این خیابون از ساعت 10 صبح الی 12 شب فعاله. غذاهای تند و خوشمزه ایرانی و خارجی و نوشیدنی‌های سرد و گرم رو میتونید اینجا پیدا بکنید. به خاطر طرح ترافیک زوج و فرد تقریبا یافتن جای پارک تو خیابون‌های نزدیک به سی تیر غیر ممکن هست دوستان. بهترین مسیر دسترسی اینه که با مترو تو ایستگاه‌های حسن آباد یا امام خمینی پیاده بشین و با کمی پیاده روی به ورودی خیابون سی تیر برسید. با اتوبوس هم میتونید به خیابون سی تیر بیاین دوستان. در ادامه ویدیو با من همراه باشین و ممنون میشم که مثل همیشه با لایک و کامنت و سابسکرایب من رو حمایت بکنید دوستان.